در قلب صحرای شیلی غولی خفته در حال بیدار شدنه. چشمهای مشتاق دنیای نجوم حالا به سمت پدیده‌ای خیره شده که قرار دنیای ستاره شناسی رو زیر و رو کنه. رصدخونه ورا روبین بعد از 13 سال انتظار و تلاش تابع‌فرسا این غول 8.4 متری تو آگوست 2024 برای اولین بار چشمهاش رو به روی اسرار کیهان باز میکنه. لحظه‌ای که اولین پرتوهای نور از دوردست‌ترین نقاط جهان به آینه بزرگش برخورد کنن، انقلابی در درک ما از کیهان به وجود میاد. پیشنهاد میکنم این قسمت از تلسکوپ رو از دست ندید و تا پایان با ما همراه باشید، چون این لحظه ممکنه همه چیز رو درباره جهان تغییر بده. روبین یکی از بلند پروازانه ترین پروژه های نجومیه و به خاطر کاری که قرار انجام بده متمایزه. اخترشناسا با تلسکوپ هایی که الان داریم روی یه شیء خاص تمرکز میکنن، اما روبین قرار هر 3 شب یک بار کل آسمون رو رصد کنه. آسمون رو مثل موزاییک تقسیم میکنه و هر 3 شب یک بار به هر تیکه از آسمون برمیگرده تا ببینه چیزی تو قسمت تغییر کرده یا نه. حالا این تغییر میتونه یه سیارک باشه که تو این 3 شب حرکت کرده یا یه ستاره که ابرنواختر شده. روبین تو 10 سال عملیاتش قرار 20 میلیارد شی رو تو آسمون شناسایی کنه و هر شب 10 میلیون چیز که تو آسمون تغییر کرده رو علامت گذاری کنه. این یعنی تو 10 سال پیمایشش قرار 60 پتابایت داده جمع کنه. این حجم داده 500 برابر داده‌ایه که تلسکوپ فضایی هابل تو 34 سال جمع کرده. 1500 برابر بزرگتر از کل پایگاه داده آمازونه و 1 میلیون برابر بزرگتر از کل داده های ویکی‌پدیا است. روبین قرار چهره نجوم رو برای همیشه تغییر بده. ممکنه این سوال براتون پیش بیاد که چرا رصدخونه روبین به این اسم نامگذاری شده؟ ورا روبین یه اختر فیزیکدان بود که سال 1928 تو فیلادلفیای آمریکا به دنیا اومد و دکترای نجوم رو سال 1954 از دانشگاه جورج تاون واشنگتن دی سی گرفت. تو دوره دکتراش چرخش کهکشان‌های مارپیچی رو به وسیله اندازه‌گیری سرعت ستاره‌ها تو کهکشان نسبت به فاصله‌شون از مرکز بررسی کرد. متوجه شد به جای اینکه ستاره ها هرچی از مرکز دورتر میشن سرعتشون کم بشه، برعکس بیشتر میشه و تو حاشیه ها ثابت میمونه. تو سامانه خورشیدی 99.8% کل جرم تو مرکزه، یعنی خورشید. تو کهکشان ها هم بیشتر ستاره ها و جرم دوباره تو مرکز متمرکز شدن، چون کهکشان اونجا روشن‌تر به نظر میاد. پس از نظر فنی سرعت ستاره ها تو کهکشان ها باید مثل سرعت سیاره ها تو سامانه خورشیدی با فاصله گرفتن از مرکز کم بشه، ولی اینطور نیست. اگه بخوایم محاسبات جرم رو انجام بدیم تا سرعت ستاره های کهکشان ها رو توضیح بدیم، متوجه میشیم همه جرم باید در واقع تو حاشیه ها متمرکز شده باشه، جایی که کهکشان کم نورتر به نظر میاد. کار روبین باعث شد تحقیق درباره ماهیت ماده تاریک و اینکه ممکنه از چی ساخته شده باشه شروع بشه. دانشمندا به دنبال پاسخ این سوال هم بودن که آیا میتونیم معادلات گرانش رو از نظریه نسبیت عام انیشتین تغییر بدیم تا یک جهانی داشته باشیم که به ماده تاریک نیاز نداشته باشه؟ شاید گرانش رو یکم اشتباه متوجه شده باشیم. این ارتباط با ماده تاریک باعث شد رصدخونه روبین به این اسم نامگذاری بشه، چون این رصدخونه هم تغییرات رو ثبت میکنه و هم یه نقشه سه‌بعدی از موقعیت و فاصله کهکشان‌ها تو جهان میسازه. این نقشه به ما کمک میکنه چیزی رو ببینیم که نامرئیه، ماده تاریک. ممکنه بپرسید این رصدخونه چطوری این کار رو انجام میده؟ فرض کنید دارید از پشت یه شیشه مات به بیرون نگاه میکنین. همه چیز یکم کج و معوج به نظر میاد. تو فضا هم همین اتفاق میفته. نور کهکشان‌های دور وقتی از کنار کهکشان‌های نزدیکتر رد میشه، خم میشه. روبین این خم شدن نور رو اندازه میگیره.
اگه این خم شدگی بیشتر از چیزی باشه که کهکشان‌های قابل دیدن میتونن توضیح بدن، میفهمیم که یه چیز نامرئی، یعنی ماده تاریک اونجا هست که داره نور رو خم میکنه. به این روش میگن لنز گرانشی یا همگرایی گرانشی. درست مثل این که یه ذره‌بین غول‌پیکر نامرئی تو فضا گذاشته باشیم که نور رو خم میکنه. با این روش روبین میتونه یه نقشه از ماده تاریک بسازه. اما برای رسیدن به همه اینها، رصدخونه روبین نیاز به توسعه فناوری‌های جدید داشت. این غیر عادی نیست. بیشتر تلسکوپ‌های جدید نیاز به فناوری جدید دارن، چون دارن کاری انجام میدن که قبلا انجام نشده. دوربین روبین بزرگترین و پیشرفته ترین دوربین دیجیتالیه که تا حالا ساخته شده. یه سنسور 3.2 گیگاپیکسلی داره که میتونه تصاویر فوق‌العاده دقیق با وضوح شگفت‌انگیز بگیره. 3.2 گیگاپیکسل یعنی 3.2 میلیارد پیکسل. بیشتر دوربینای روزمره با مگاپیکسل اندازه گیری میشن، یعنی میلیون ها پیکسل. مثلا آیفون 13 پرو یه دوربین 12 مگاپیکسلی داره، یعنی 12 میلیون پیکسل. دوربین روبین 267 برابر از اون بزرگتر و 27 برابر پیکسل بیشتری داره. اما فقط سخت افزار نبود که باید توسعه داده میشد. باید یه سیستم کامل جدید پردازش و ذخیره‌سازی داده ها ساخته میشد تا بتونه حجم زیاد داده‌ای که از این تلسکوپ دریافت میکنیم رو مدیریت کنه. این رصدخونه اول عکس‌های خام رو تمیز و واضح میکنه تا دانشمندا بتونن ازشون استفاده کنن. بعد تو این عکس‌ها دنبال اشیاء مختلف میگرده، ستاره‌ها، کهکشان‌ها، سیارک‌ها و هر چیزی که تو آسمون هست رو شناسایی میکنه. اما مهمترین کار اینه که هر شب 10 میلیون تغییر رو تو آسمون پیدا میکنه. این مثل اینه که شما هر شب 10 میلیون عکس از یه شهر شلوغ بگیرید و سعی کنید همه تغییرات رو پیدا کنید. از یه ماشین که جاش عوض شده تا یه پنجره که روشن شده. این تغییرات باید خیلی سریع شناسایی بشن تا دانشمندا بتونن فوراً بررسیشون کنن، چون بعضی از این تغییرات ممکنه خیلی مهم باشن. مثل یه ستاره که داره منفجر میشه یا یه سیارک که داره به زمین نزدیک میشه. سوال بعدی اینه که با همه این فناوری‌های جدید، اهداف علمی اصلی روبین چیه؟ نقشه سه‌بعدی جهان که این رصدخونه قراره بسازه، به تکامل کهکشان‌ها خیلی کمک میکنه. از اونجایی که نور زمان میبره تا به ما برسه، هر چقدر یک کهکشان دورتر باشه، اون رو تو مراحل اولیه‌تر تاریخ جهان میبینیم. ما کهکشان‌هایی رو میبینیم که فقط چند میلیارد سال عمر دارن. پس میتونیم شکل، میزان ستاره سازی، سیاهچاله مرکزی و تغییر و تکاملشون رو بررسی کنیم. کشف‌های جدید زیادی که هیچی درباره‌شون نمیدونیم. از بین همه تلسکوپ‌هایی که تو چند سال آینده راه اندازی میشن، فکر میکنم روبین واقعاً اون تلسکوپیه که بیشترین امکان تحقیقات آزاد و اکتشافی رو تو ناشناخته‌ها فراهم میکنه. حالا بیاید درباره این صحبت کنیم که روبین چه تفاوتی با تلسکوپ فضایی یوکلید آژانس فضایی اروپا داره که سال 2023 پرتاب شد. چون یوکلید هم قراره یه پیمایش از آسمون انجام بده تا از کهکشان‌ها تصویر برداری کنه و یه نقشه سه‌بعدی از جهان بسازه تا ماده تاریک و انرژی تاریک رو مطالعه کنه. روبین و یوکلید دو دوربین عکاسی متفاوتن که هر کدوم برای کار خاصی طراحی شدن. اولین تفاوت تو محدوده طول موج نوریه که می‌بینن. روبین مثل یه دوربین چندکار است که میتونه عکس‌های رنگی تو نور مرئی، عکس‌های فرابنفش مثل عکسایی که زیر نور سیاه میگیرن و کمی هم عکس حرارتی نزدیک به فروسرخ بگیره. اما یوکلید فقط دوربین حرارتی فروسرخه، یعنی چیزایی رو میبینه که ما با چشم نمیتونیم ببینیم، مثل گرمای بدن. وسعت دید و دقت اونا هم با هم فرق داره. روبین مثل یه دوربین با لنز واید و زاویه بازه، یه عکس بزرگ از کل منظره میگیره، اما ممکنه بعضی جزئیات ریز رو از دست بده. اما یوکلید مثل یه دوربین با لنز تله و زوم قویه، یه بخش کوچیک از منظره رو میگیره، اما با جزئیات خیلی بیشتر.
با روبین میتونیم یه نقشه کلی از آسمون بسازیم و تغییرات رو سریع پیدا کنیم. مثل اینکه از بالای یه شهر بزرگ عکس بگیریم و ببینیم کجاها چراغ‌ها روشن و خاموش میشن. در حالی که با یوکلید میتونیم روی بخش‌های کوچکتر آسمون زوم کنیم و جزئیات دقیق‌تری ببینیم. مثل اینکه بریم توی خیابون خاص و جزئیات ساختمان‌ها رو ببینیم. در واقع این دو تلسکوپ مکمل همدیگن. یوکلید توی 6 سال همه بخش‌های آسمون رو به طور دقیق بررسی میکنه، در حالی که پیمایش روبین قرار سریع و تکراری باشه. هر 3 شب یک بار یه پیمایش کامل از آسمون انجام بده. پس تو 3 شب اون نقشه سه‌بعدی از جهان رو خواهید داشت، اما فقط برای درخشانترین اشیایی که تو نوردهی‌های نسبتاً کوتاه پیدا کرده. بعد 3 شب برمیگرده، همون تکه از آسمون رو رصد میکنه، تصاویر رو با چیزی که قبلا داشته جمع میکنه و به آرومی اون نقشه رو میسازه و جزئیات بیشتری بهش اضافه میکنه و اشیای کم نورتر و کم نورتر رو آشکار میکنه. روبین هر شب 10 میلیون تغییر رو ثبت میکنه. این روش به روبین اجازه میده که خیلی سریع تغییرات رو پیدا کنه، چیزی که با روش آهسته و دقیق یوکلید امکان پذیر نیست. این قابلیته که روبین رو خاص میکنه و میتونه به کشف پدیده‌های جدید و هیجان انگیز در آسمون کمک کنه. این پروژه میتونه به سوالای بزرگی مثل ماهیت ماده تاریک، تکامل کهکشان‌ها و ساختار کلی جهان پاسخ بده. همچنین با ساخت یک نقشه سه‌بعدی از کیهان، افق‌های جدیدی رو به روی پژوهش‌های نجومی باز میکنه. اگه میخواید با آخرین یافته‌های این رصدخونه و تحلیل‌های علمی مرتبط با اون همراه باشین، پیشنهاد میکنم کانال رو دنبال کنید. اینجوری از جدیدترین کشفیات و پیشرفت‌ها در زمینه کیهانشناسی مطلع میشید. یادتون باشه علم نجوم داره وارد یه دوره هیجان انگیز میشه و شما میتونید شاهد این تحولات باشید. پس اگه علاقه‌مند به علم و کشفیات فضایی هستین، حتماً با ما همراه باشید. تا ویدیوی بعدی، آسمون دلتون صاف و پرستاره.